خب توی این ویدیو قصد داریم راجع به AVR ها صحبت بکنیم. AVR منظورمون اینجا دیگه اون میکرو کنترلر ها نیست، بلکه منظورمون اتوماتیک ولتیج رگولیتور هستش که کارش اینه که حالا ولتاژ AC طبیعتاً هم ولتاژ برق شهری که حالا به دلایل مختلفی مانند حالا بارهای مختلفی که به شبکه وارد میشن و خارج میشن یا حالا نامرغوب بودن خود ولتاژ منبع رو جبران بکنه و به ما یه خروجی صاف و بدون نوسان ولتاژ بده. منظورمون از نوسان ولتاژ حالتهای گذرا نیستش. برخی اوقات ما حالا به خاطر اینکه یه لود خیلی سنگینی به شبکه برق وارد میشه ولتاژمون کاهش پیدا میکنه. یعنی برای مثال اگه حالا من این نمودار رو برای مقدار RMS رسم بکنم و اینجا هم مثلا تایم باشه بر حسب حالا ثانیه، ساعت یا حتی روز، ما ممکنه ولتاژ های مثلا مختلفی رو داشته باشیم. برای مثال مثلا توی مناطق کشاورزی خب روز آبیاری به دلیل اینکه پمپ‌های زیادی به شبکه برق وارد میشن و روشن میشن، ما یه مقدار ممکنه مثلا افت ولتاژ داشته باشیم. یا حالا مثلا بیشتر تو مناطق صنعتی و مناطقی که کیفیت برقشون حالا به دلایلی مناسب نیست، ما از این دستگاه ها استفاده میکنیم. حالا چیزی که فعلا به ذهن ما میاد که البته الان خیلی رایج نیست استفاده ازش، اینه که ما بیایم اینجا یه آتو ترانسفورماتور بذاریم. البته من بذاریم به یه شکل دیگه بکشم آتو ترانسفورماتورمون رو. یه آتو ترانسفورماتور اینجا داشته باشیم و مثلا این برق ورودیمون باشه، حالا مثلا با یه بازه ولتاژی، و ما اینجا تب‌های مختلف داشته باشیم. مثلا یه تب خود ورودی رو به خروجی مستقیما انتقال بدیم، یه مثلا چند تا تب کاهنده داشته باشیم و یه سلکتور این وسط داشته باشیم که اینها مثلا به این سلکتور سویچ متصل بشن و خروجیمون هم بدین صورت بشه. موردی که هست توی حالا توانهای زیاد، ولت آمپرهای زیاد، خب ما یه ترانس در واقع یه آتو ترانس خیلی حجیم خواهیم داشت. حالا همین رو یه تحلیلی داشته باشیم. الان مثلا اگه ما فرض کنیم ولتاژ شبکه‌مون کاهش پیدا بکنه، یعنی مثلا حالا بارهای زیادی به شبکه وارد شدن و دارن افت ایجاد میکنن تو شبکه، خب ما مثلا اگه سلکتور رو حالا یا به صورت دستی یا حالا خود کنترلر سیستم به صورت اتوماتیک که معمولا تو اتوماتیک ولتیج رگولاتورها این تپ چنجینگ به صورت اتوماتیک انجام میشه، روی این حالت بیاد به جای این حالت، خب عملا ما اینجا یه ترانس افزاینده داریم. مثلا اگه اینجا 220 دور باشه، اینجا مثلا خب مثلا 10 دور اضافه تر باشه، ما دقیقاً بنزه 10 ولت میتونیم جبران ولتاژ مثلا داشته باشیم. البته خب این مقادیر حالا متناسب با اون ریتینگ هایی که مورد نظرمون هستش تعیین میشه، ولی عملکرد بدین صورت موقعی که ولتاژ کاهش پیدا میکنه، ترانس ما به ترانس افزاینده تبدیل میشه که این افت ولتاژی که حالا ایجاد شده رو جبران بکنه. و اگر ولتاژ حالا به دلیلی زیاد بشه، این تب ها بدین صورت عوض میشه. مثلا ما به تب پایین تر وصل میشیم که اولا ترانس ما حکم یک ترانسفورماتور کاهنده رو اجرا میکنه. ولی میگم این مدارها خیلی رایجی نیستن، این شیوه استفاده از ترانسفورماتور. البته من هسته ترانس هم جا انداختم. روش مرسوم برای، البته این روش رو ممکنه توی توانهای یا بهتره بگم ولت آمپرهای پایین ببینیم، ولی توی توانهای بالا ما اگه یه ترانسفورماتور سری با شبکه برقمون قرار بدیم، این ورودی
فاز و نول، اینجا هم الین، فاز خروجی و دوباره نول. خب و ما اینجا یک سیمپیچ دیگه داشته باشیم و این رو بیایم به یک منبع وصل بکنیم بدین صورت. حالا ما اگه اینجا ولتاژی که مثلا داشته باشیم به جای 220 ولت بشه 200 ولت، کافیه ما اینجا یک ولتاژی همفاز با ولتاژ برق ورودیمون به این سیمپیچ بدیم که اینجا واسه ما 20 ولت القا بکنه. این ولتاژ باید متناسب با ریشیوی این ترانسفورماتور باشه. مثلا این تعداد دور یک، این تعداد دور سیمپیچ دوم که سیمپیچ ورودیمون باشه. این وی باید بشه اینجا 20 ولتمون رو داریم. خب N1 به N2. خب حالا ما این سورس رو چجوری میتونیم ایجاد بکنیم؟ تا اینجا همه چیز اوکی و مزیت اولا که چرا ما همچین چیزی رو باید استفاده بکنیم. خب الان فرض کنیم برای مثلا یه سیستم مثلا 10 ولت آمپری، خب ما اینجا نیازمند این هستیم که واقعا یه آتوترانس 10 ولت آمپری رو داشته باشیم، ولی توی اینجا ما فقط کافیه این ولت آمپری رو که کم و زیاد میکنیم رو اضافه بکنیم. در نتیجه ترانسفورماتور کوچیکتری داریم و در نتیجه سیستم ارزونتر در میاد. یعنی چی؟ یعنی ما الان مثلا برای 20 ولتی که جبران میکنیم بگیم اینجا 10 ولت آمپر دوباره داریم، ما کافیه اینجا حالا یه ترانس 10 کیلو، 10 ولت آمپر خیلی عدد کمیه برای این سیستم ها. 10 کیلو ولت آمپر رو ما اگه بخوایم حالا اینجا جبران بکنیم نیاز داریم که فقط 1 کیلو ولت آمپر ترانسفورماتور داشته باشیم که حالا اگه بارمون مقاومتی باشه میشه 1 کیلو وات و خب هم از لحاظ ابعادی ترانسمون و سیستممون کلا کوچیک‌تر میشه، هم از لحاظ قیمتی ارزونتر میشه. حالا این منبع رو ما میتونیم به وسیله یه آتوترانس دیگه تولید بکنیم. حالا ببینیم برای کاهش ولتاژ چی بشه. مثلا اینجا ما اگه 240 ولت رو داشته باشیم کافی فقط اینجا با پولاریته این ترانس رو معکوس کنیم، یعنی 180 درجه اختلاف فاز ایجاد بکنیم. اون موقع عملا اینجا ما کاهش ولتاژ رو خواهیم داشت و ولتاژمون دوباره 220 ولت خواهد شد. حالا ما این کار رو میتونیم به وسیله آتوترانس انجام بدیم بدین صورت که ما این ترانسمون این سر به فاز و این سر هم به نول وصل بشه و این هم ترانس دوممون باشه بدین صورت و این هم به این صورت. خب من اینجا این سیمپیچ رو میکشم و من بیام این رو به همون سیستم تپ چنجینگ متصل بکنم. خب الان من اینجا در نهایت اگر به این سمت بیارم 0 ولت اینجا دارم، اگه تا ته ببرم بالا کل ولتاژ رو دارم و این ریشیو رو هم میتونم جوری تنظیم بکنم که اون مقدار مورد نظر افتم رو جبران بکنه. ولی مسئله اینجاست این سیستم فقط اگه من این رو به نول وصل بکنم فقط یا کاهنده میشه یا افزاینده میشه. برای این که بتونم این منفی شدن ولتاژ که در واقع اختلاف فاز ایجاد کردن باشه رو راحت تولید بکنم کافیه فقط از یکی از این تب‌های این ترانس اون سر دوم رو تغذیه بکنم. خب اگر من ولتاژ ورودیم درست باشه و بخوام اون رو عیناً در خروجی داشته باشم فقط کافیه که این تبم رو وصل بکنم به همین تبی که اینجا هست.
اتفاقی که میفته ما اینجا این سیمپیچ ترانسفورماتور رو اتصال کوتاه میکنیم و خب باعث میشیم که عملا از دید این یکی سیمپیچ هم یه اتصال کوتاه رخ بده، در نتیجه انگار که ما اینجا رو اتصال کوتاه کرده باشیم. اگر من تب چنجر رو تو این موقعیت قرار بدم، یعنی ولتاژ هم مثلا مثبت باشه بدین صورت، حالا اگه بسته به این که مثلا این حالا فرض کنیم دات پوینت به این صورته، الان من دارم 180 درجه اختلاف فاز ایجاد میکنم و کاهش ولتاژ دارم انجام میدم و اگر این سر ترانسفر از اینجا بگیرم 180 درجه 360 درجه 0 درجه اختلاف فاز، یعنی افزایش ولتاژ دارم اینجا. حالا این تب چنجینگ رو چجوری انجام میدیم؟ خب ما اینجا فرض کنیم یه ترانس واقعی داریم، یعنی این همون آتو ترانسی هستش که مطلوب ما هست. خب این سر که ثابت گرفته شده رفته روی اون ترانسفورماتور، این سر رو میخوایم به سیستم تب چنجینگ متصل بکنیم. ما میتونیم هر چند دور سیمپیچی که میبندیم یه ترمینال خروجی داشته باشیم بدین صورت، خود اینجا هم بدین صورت، مثلا 3 تا، و بعد اینها رو بیایم به یه مجموعه کلید وصل بکنیم و بدین صورت اینها رو هم به این صورت و وصلش بکنیم به این یکی سیمپیچ. در واقع اینجا ما یه سری رله داریم K1 K2 K3 که حالا این بومیناشون هم بدین صورت داخل مدار فرمان وجود داره. K1 K2 K3. خب عملا ما با انتخاب رله و بستن اون رله عملیات تب چنجینگ رو انجام میدیم. به این سیستم ها ریلی تایپ میگن، همونطور که میشه انتظار داشت. بدیهی که داره، خب ما تعداد محدودی میتونیم تب از ترانسمون خروجی بگیریم و اگه بخوایم این تعداد تب ها رو زیاد بکنیم، تعداد رله هایی که باید استفاده بکنیم هم زیاد میشن، در نتیجه قیمت تموم شدهش زیاد میشه و خود مدار کنترل هم ابعاد بزرگی خواهد داشت در اون صورت که معمولا تعداد این رله ها محدوده، 2 الی 3 رله ما معمولا بیشتر نداریم. روش دیگه، البته سیستم رلی از این مکانیزم باک ترانسفورماتور استفاده نمیکنه مگه اینکه توان دیگه خیلی زیاد باشه. اونجا ما کاری که میکنیم تو سیستم رلی، ما میایم در واقع این باک ترانسفورماتور رو که داریم اینجا، حالا از خود این هسته ترانس استفاده میکنیم و این مکانیزم تب چنجینگمون رو اینجا بدین صورت انجام میدیم. اینجا دوباره لایو هستش یا همون فاز و حالا اینجا هم مجموعه رلی ما که حالا بر فرض مثال 0 رو دارن سویچ میکنن. حالا روش دیگه ای که وجود داره این هستش که ما بیایم، خب این روش خب چون تعداد کلید محدوده خطای زیادی هم تو خروجی داره، ما بیایم همین آتو ترانسفورماتوری که اینجا صحبت کردیم رو حالا به صورتی داشته باشیم که هر دوری که سیمپیچ میپیچه مثلا یه سطح لخت داشته باشه و ما حالا به وسیله حالا یه سیستم مکانیکی بیایم یه الکترود رو روی این سیمپیچ ها حرکت بدیم. یعنی در واقع حالا ما اینجا این تب ثابت رو که گرفتیم، این هم سیمپیچ اولیه باک ترانسفورماتورمون هست، این هم فاز، این هم نول، و در این صورت خب ما خیلی راحت میتونیم این سر رو حالا از این سر تا ته
ترانسفورماتور انتقال بدیم. خب برای اینکه این کار رو ما جابجا کنیم نیاز به یک موتور داریم و به این روش هم سرو تایپ میگیم. البته حالا الزاما موتوری که داره این رو جابجا میکنه میتونه سرو موتور نباشه. بریم یه نگاهی به نمونه واقعی داشته باشیم. ما اینجا یه AVR 15 کیلو ولت آمپر رو داریم. اینجا ولتاژ ورودی رو مشاهده میکنیم، ولتاژ خروجی و جریان ورودی، و حالا دکمه تنظیمات رو داریم، دیلی و خطای ما، یعنی حساسیت ما که حالا ولتاژ خروجی رو 5% نگه داره، 1%، 3% و 5%. بریکر ورودی 80 آمپر هست. جریانی که این سیستم با توجه به ولت آمپری که داره میتونه تحمل بکنه حدوداً 60 آمپر از ورودی هست. خب داخل سیستم ما مجموعه کنترل رو داریم، ترانس‌های نمونه برداری و تغذیه بورد رو داریم، کنتاکتور خروجی رو داریم و آتو ترانس و باک ترانسفورماتور، و اینجا هم یک ترانسفورماتور جریان کوچیک داریم. اگر معلوم باشه این قسمت هستش و ترمینال هایی که به بدترین شکل استفاده شدن حتما باید واسه این ترمینال ها هست که بهشون استفاده می شده. خب ما اینجا ورودی فاز و نول آتو ترانسفورماتور رو داریم و این سر متحرک و اون سر ثابت که به یکی از تب های آتو ترانس متصل هست به سمت سیمپیچ اولیه باک ترانسفورماتور میره و ثانویه این ترانسفورماتور به صورت سری بین فاز ورودی و فاز خروجی قرار میگیره. در اینجا ما یک جاروبک کربنی رو داریم. همونطور که مشاهده میکنین هر دور از این سیمپیچ ها که به دور هسته پیچیده شده روی سطح اون سنباده خورده و عایقش از بین رفته که اون جاروبک کربنی میتونه با این سطح صاف شده تماس برقرار بکنه. خب ما اگه سر ترانسفورماتورمون جاروبکمون همونطور که الان تو این موقعیت قرار داره، اگر اون سمت این تب قرار بگیره ما افزایش ولتاژ رو داریم و اگر این سمت تب بیاد یعنی تو این ناحیه بیاد ما کاهش ولتاژ رو داریم. همونطور که داریم میبینیم طول خیلی بیشتری رو به افزایش ولتاژ اختصاص داده و اینجا هم حالا توی ریتینگ سیستممون میتونیم مشاهده بکنیم که 160 ولت تا 250 ولت میتونه بازه ورودیمون باشه. یعنی این سیستم قابلیت داره تا 60 ولت مقدار ورودی رو افزایش بده و تا 30 ولت هم کاهش ایجاد بکنه، که به همین دلیل میبینیم که موقعیت اون سیم دوم باک ترانسفورماتور به جای اینکه از وسط گرفته بشه از این سمت گرفته شده که بتونه این بازه ولتاژ رو ایجاد بکنه. و اگر حالا اون جاروبک روی اون تبی قرار بگیره که این سیم این سیم دیگه باک ترانسفورماتور به اون متصل شده، ما عملا دو سر اولیه باک ترانسفورماتور رو اتصال کوتاه میکنیم و عملا این اتصال کوتاه از ثانویه ترانسفورماتور هم دیده میشه. یعنی اینکه انگار ما فاز ورودی رو به فاز خروجی مستقیما متصل کردیم که خب طبیعتا اگه وقتی مقدار ورودی ما مقدار مورد نظر اون باشه اتفاق خیلی خوب و به جایی هستش. خب و در مرکز این ترانسفورماتورهای تورویدال هستن، یعنی یه حالت پیراشکی شکل دارن هسته اونها و این سیم ها همین جوری دور اون حالت پیراشکی مانند پیچیده شده و مرکز اون پیراشکی خالیه که اینجا برای فقط محکم کردن ترانسفورماتور به شاسی پایین استفاده شده، در صورتی که اینجا علاوه بر اون
مکانیزم موتوری ما که در واقع یه آرمیچر رو یک گیربکس هستم داخل این فضا قرار داده شده که اون جاروبک ما رو به حرکت در بیاره. اجزای اضافه تری که ما داریم میبینیم خب اون فن هستش که وظیفش خنک کردن ترانسفورماتورها، مخصوصا این ترانسفورماتور هستش و مخصوصا خنک کردن اون مکانیزم جاروبک که حالا به دلیل مقاومتی که نقطه اتصال داره و اینکه امکان داره حالا با توجه به ضخامت جاروبک 2 تا ترانسفورماتور اتصال کوتاه بشه و توی اون نقطه ما حرارت بیشتری داشته باشیم، نیاز هستش که این فن حتما به این ترانسفورماتور بدمه، چون این ترانسفورماتور بیشتر از ترانسفورماتور پایین داغ میکنه به همین دلیل. و اینکه خب ما به خاطر وجود باکس ترانسفورماتور جریان خروجی رو عیناً از این ترانسفورماتور نداریم، میبینیم که سیمکشی این ترانسفورماتور سبکتره. در واقع توی این 15 کیلو ولت آمپر با دیگه بدترین حالت این هستش که ما حد اکثر لود رو روی حداقل ولتاژ یعنی همون 160 ولت داشته باشیم که تو اون حالت اگر ما یه حساب کتاب سرانگشتی انجام بدیم، کافیه که این ترانسفورماتور پایین بتونه 4.6 حدوداً اگر اشتباه نکنم کیلو ولت آمپر تولید بکنه و این عملیات جبران رو انجام بده و بالتبع این ترانسفورماتور هم باید بتونه 4.5 کیلو حدوداً 4.6 کیلو ولت رو اگر اشتباه نکنم به ترانسفورماتور پایین انتقال بده که در مجموع توان این دوتا ترانسفورماتور روی همدیگه 10 ولت آمپر خواهد شد، البته کمتر، که دلیلش رو میبینیم که چرا از همچین سیستم به جای یک آتو ترانسفورماتور معمولی استفاده میکنیم.